تا حالا یه مپ درست کردی و رفتی توش و میخواستی توش یه خونه بسازی، مثل من از خونت حال نکردی و میخواستی یه چیز تنوعی بسازی. بس تا آخر ویدیو باش بهت یاد بدم. خب اول کاری که میکنی سعی کن از بلکای چوب اون یکی چوب برفی، هر دوش چوب برفی باشه و از یه سنگ 4 تا بلک از این چوبا برو بالا و از این یکی چوبا یه لحظه کن ببینم. خب از اینا 10 تا قشنگ بریم نگاه کنید. از اینجا این چوبا رو بشمارید، اون یکی رو نشمارید، 10 تا برید این ور بذارم بشمارم. خب من اینم برم. خب این الان شد 10 تا. وقتی رسید دو دهمی اینجا این چوبا میذارید و 5 4 6 5 تا میذارید این ور. من 4 تا میرم ولی اینم کوچولو میشه و شما اگه خواستید اینو میتونید ضرب در 2 کنید و اینم ضرب در 2 کنید. این 5 تا اون 20 تا. من بذار 5 رو بذارم. خب رفتید رسیدیم و این چوبای برفی میذارید و دوباره میرید این ور میذارید. Hagamos algo bien, grita un pobre corazón. Okay. وقتی اینا رو من وصل کردید زیر اینا رو میکنید و من سقفشم سعی میکنم. Hagamos algo bien y te doy mi corazón. Hicimos todo mal y tu beso no valió. Hagamos algo. بله اینجا رو بکنیم و و قبلش من چون پورشن خورده بودم اینجا معلومه شما چراغ بدید و چراغ ببخشید حالا به طور منظم باید چراغ بذاریم. بعد گوشه ها بذارید که معلوم نباشن که مثلا مردم نبینیم یه اسکو چرا چراغی وسط گذاشتی بخندی و از دم و دستگاه. بعد بتونید مثل به علاوه باشه. حالا نمیدونم منظور فهمیدی یا نه. چراغ گذاشتید بعد وسط هم بذارید مثل مستطیل باید باشه. اینجا